یه 2 کیلو به من میدی؟ چلا برای شادی خرید. محلی آقا. این میشه سنتی. محلی آقا. محلی سبزی آقا. سبزیجات محلی تازه. پیاز چند داری؟ پیاز چند دارم؟ هر کدوم یه دونه بدم. این 2. این پیاز 3. تربچه چند تا؟ بلکه درش میدم کوچیک. یه ریزی درست. خب این 3 و این 4 اینم 5 تا. آقا جان یه پیوندی عزیز باد آباد نیم کیلو بخور 2 کیلو ببر
درنگن آره مثل محلی نیستن که در شبای گوسفندی خیلی می‌زنن درنگن کسی گرمت نداشته کنه دوست زنجیل نبسته